زمانی که ما بچه بودیم شبا یه برنامه از رادیو پخش میشد به اسم راه شب. راه شب سه‌شنبه شب را آغاز میکنیم. درست مثل همین الان موسیقی تو بزمینه پخش میشد و زمانی که گوینده شروع میکرد به صحبت کردن ولوم موسیقی کم میشد. به محض اینکه حرف گوینده تموم میشد دوباره ولوم موسیقی برمیگشت سر جاش و این اولین تجربه من بود در مواجهه با پدیده ساید چین در موسیقی. یعنی وقتی که ما 2 صدای مختلف داریم و با ورود صدای دوم ولوم صدای اول کم میشه و به محض خارج شدن صدای دوم از بازی صدای اول برمیگرده سر جاش. فرض کنید این گیتار بیس ما باشه و ولومش هم اینجاست توی آهنگمون. اینم کیکه. زمانی که کیک میزنه و میفته با بیس همزمان میشه، هدروم شما میشه انقدر، یعنی فضای کمی بالای سرتون دارید چون هر دوی اینا روی هم دیگه میفتن. حالا اگه یه کمپرسور روی بیس بذاریم و ساید چینش کنیم با کیک، چه اتفاقی میفته؟ زمانی که کیک ضربه میزنه وارد میشه ولوم بیس کم میشه و بنابراین هدروم شما، فضای بالای سر شما بیشتر میشه و میتونید لادنس بیشتری بگیرید. ولی این تنها تاثیر ساید چین کیک و بیس نیست. تأثیر بعدیش اینه که وقتی کیک از بازی خارج میشه بیس برمیگرده بالا و این برگشتش که با ریلیس کمپرسور تنظیم میشه یه حالت جذابی برای شما ایجاد میکنه که تو بعضی از سبک‌های موسیقی خیلی باحال میشه. بهش میگن پامپینگ افکت. چه اتفاقی میفته؟ اینطوری میشه. از غمش دل شیدا شکست، شیشه می در شب یلدا شکست. بس که زدم خار مغیلان به کف، خار مغیلان همه در پا شکست. عزیز دلم